دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. حالا که خیالم آسوده شده بود گفتم پس چی داداش؟ نکنه زبونم لال عیب و ایرادی داره. خندید و گفت مروارید، به چه چیزایی فکر میکنی؟ نه دختر رعیته نه عیب و ایراد داره. آقا جانم اگه بفهمه خودش میره خواستگاری. با ناراحتی و نگرانی گفتم پس چی سهن؟ دیگه واقعا داری نگرانم میکنی. اما سهن دوباره خندید. انگار نمیتونست اصلا جدی باشه و با همون لحن شوخی بارش گفت تفلک مرداد، حروم شد پسر خان. از حرفش لجم گرفت و مشتی با بازوش زدم که ادامه داد. گفتم یه طرف دلمه یه طرف دلش رو، باز متوجه نشدی. یکم فکر کردم و گفتم ای وای، دلش با دلت نیست. سری تکون داد. از بچگی عاشقش بودم. از همون موقع ها که دور حوض همین عمارت میدویدیم و بازی میکردیم. همون موقع ها دل به دلش سپردم. بزرگ شدیم اما مهرش از دلم بیرون نرفت که نرفت. میدونستم اگه خان یه روز بفهمه که من عاشق کی شدم سر از پا نمیشناسه. میدونستم پدرشم از خدا خواسته اونو به من میده. سعی داشتم اونو هم عاشق خودم کنم. اما هرچی که گذشت دیدم دلش با من نیست انگار. با شنیدن این حرف از زبون مهرداد به شک افتاده بودم. ما با خیلی از بچه‌های فامیل دور حوض حیاط عمارت بازی می‌کردیم. با بچه‌های عمو فرهاد، بچه‌های عمه‌هامون. اما نمیدونستم منظورش کیه. تشخیصش سخت بود. نگاش کردم و گفتم ده بگو دیگه داداش. گونه‌هاش گل انداخت و با لکنت گفت والا چطور بگم مروارید؟ من از شیرین عمو فرهاد خوشم میاد. با شنیدن این حرف ناخودآگاه دستم گاز گرفتم و به چپ و راست به صورت نمادین تف انداختم. سهند با تعجب نگام کرد و گفت چی شد مروارید؟ این کارا چه معنی میده؟ آب دهنمو خورد دادم و گفتم بهتره من برم بخوابم. الان مهرداد بیدار میشه ببینه من نیستم دنبالم میاد بدخواب میشه. سهند اما دستمو گرفت و نذاش بالم بشم. به چشمام نگاه کرد و گفت تو چی از شیرین میدونی مروارید؟ من که گفتم دوستم نداره. درسته؟ پس دیگه چیه؟ چرا داری فرار میکنی؟ نکنه دلش با یکی دیگه است. بهم بگو مروارید. حالم خیلی بد شده بود. دلم برای برادرم میسوخت. طفلکی نمیدونست عشقش عاشق برادرشه. فکر میکرد شیرین حواسش از عشق پرته و نمیدونست رقیب داره و رقیبش هم کسی نیست جز برادرش اسفندیار. دلم از این قصه داشت آتیش میگرفت. نه نای رفتن از کنار سهندو داشتم نه توان گفتن حقیقت به اونو. اما حالم اونقدر زار شده بود که میدونستم یه حدسایی زده و تو دلم دعا میکردم کاش دیگه چیزی نپرسه، چون واقعا نمیدونستم که چی باید بهش بگم. چطور میتونستم بهش بگم دختری که از بچگی عاشقش بودی عاشق یکی دیگه است و اون یکی دیگه هم کسی نیست جز برادر خودمون. به ظاهر میدیدم که اسفندیار به شیرین علاقه‌ای نداشت، اما اگه دلش با ظاهرش یکی نبود چی؟ اون وقت بین دو برادر خون به پا میشد. اون لحظه اصلا نمیدونستم باید چی کار کنم. فقط در جواب نگاه‌های پر از سوالش گفتم بگذر از این عشق سهند جان، بگذر. عصبانی شد و گفت چرا واضح حرف نمیزنی؟ چرا نمیگی چی شده؟ خب اگه شیرین دلش با کسیه به من بگو. به خدا خودمو میکشم کنار. قسم میخورم. چاره ای نداشتم. باید میگفتم که شیرین دلش با اون نیست. سرمو به علامت مثبت تکون دادم. چند دقیقه به من خیره شد و بعد خداحافظی کرد و به طرف اتاقش رفت. خیلی ناراحت بودم. فقط خدا رو شکر میکردم که نپرسید اون کیه. دلنگرانش بودم. اما کاری از دستم بر نمی اومد و مجبور شدم برگردم اتاقم که صدای جیغ از اتاق مادرم شنیدم. تو چشم برهم زدنی کل عمارت ریختن اتاق مادرم. پدرم هم که توی اتاق کارش در حال حساب و کتاب خراج روزانه زمینا بود، خودشو به در اتاق مادرم رسون. من و رودابه همزمان به اتاق رسیدیم. هر دو با هم وارد شدیم. مادرم تو تختش نشسته بود و پاهاشو جمع کرده بود تو شکمش و دستاشو دور پاهاش حلقه کرده بود و اشک میریخت. سری دویدم طرفش و بغلش گرفتم. پدرم هم پشت سر من و رودابه وارد شد. مادرم انگار از چیزی ترسیده بود. اشک میریخت و بدنش میلرزید. محکم توی آغوشم گرفته بودمش، اما بازم میلرزید. پدرم هم که حسابی ترسیده بود جلو اومد و مقابل تخت مادرم ایستاد و دستشو به قلبش گرفته بود و با اضطراب میگفت طلعت چی شده؟ خواب دیدی؟ ترسیدی؟ مادرم اما هیچی نمیگفت و فقط عین بید میلرزید. بازم مادرم حرف نمیزد و ما حدس میزدیم
که لرزشش از ترسه. برادرام هم داخل اتاق اومده بودن و همه نگران به مادرم نگاه میکردن. اما اون اصلا حرفی نمیزد. آقا جانم همچنان نگران بود و شهسوار رو فرستاد شبانه دنبال طبیب. رودابه دوباره داخل اتاق اومد و دست مادرم رو گرفت. ترسیدی خانم جان؟ و آروم زیر گوشش نجوا کرد. از آل میترسی؟ مادرم سری تکون داد. رودابه ساکت شد و نگران به مادرم نگاه میکرد. کم کم احساس کردم مادرم آروم شده. لرزش بدنش خیلی کمتر شده بود. به آقا جانم نگاه کرد و آروم آروم اشک ریخت. آقا جانم نگران نشست کنارش. ماه طلعت، چرا حرف نمیزنی زن؟ بگو چی شده؟ مادرم خودشو از آغوشم جدا کرد و با صدای آروم و لرزون گفت: خان، بعد از من مراقب بچه‌هام باش. با این حرف مادرم احساس کردم خواب دیده. اما سرش رو به طرف پنجره گردون و همه متوجه شدیم که در پنجره یکم باز شده. سهراب سری رفت سمت پنجره و اونو بست و اومد مقابل مادرم نشست. از صدای پنجره ترسیدی مادر جان؟ بستمش. احتمالاً باد زده. اما مادرم فقط سر تکون میداد. پدرم با حرف سهراب قانع نشد و خدا خیر و فرست تا با باقی مردای امارت کل حیاط و باغ رو بگردن. و در حالی که از حرف نزدن مادرم کلافه شده بود گفت: حرف بزن طلعت، بگو چی شده؟ رودابه دست مادرم رو گرفت و براش آیت الکرسی خوند و به مادرم فوت کرد. سهند و رستم نزدیکتر اومدن و کنار مادرم روی تخت نشستن که مادرم زیر لب گفت: نگران نباشید، سایش بود. شایدم اصلا خودش نبود. همگی متعجب و هاج و واج بهش نگاه می‌کردیم که رودابه گفت: چی خانم جون؟ مادرم با ترس نگاش کرد. اومده بود منو ببره. رودابه زد روی دستش. آل بوده خانم جون. پس چرا میگی نه؟ کامل دیدیش؟ مادرم زیر لب گفت: فقط سایش. خنجر دستش بود. رودابه پریشون بلند شد. چیزی نیست خانم جان. برای زن آبستن طبیعی دیدن آل. و بعد رو به پدرم کرد. صاحب خان، خنجرتو بده مادر. پدرم سریع سهند و فرستاد تا از تو گنجه اتاقش خنجرشو براش بیارن و داد به دست رودابه و اونم خنجر رو بالای سر مادرم گذاشت. دوباره از پدرم طلب قرآن کرد. پدرم هم مظفر رو فرستاد تا از اتاقش و از توی کتابخونه‌اش قرآن رو بیاره. اونو هم گذاشت بالا سر مادرم. برادران با تعجب نگاه می‌کردن و رودابه که تعجب اونا رو دید گفت: چیه مادر؟ چرا تعجب کردید؟ مادرتون آل دیده. مگه ندیدید هر بار که زایمان کرد یه سری کارا رو انجام میدی؟ اینم همونه. مادرتون حسش کرده. رستم خندید. این مزخرفات چیه رودابه؟ اینا همش خرافاته. و بعد کنار مادرم اومد و حالشو پرسید. رودابه هم سعی میکرد متقاعدش کنه. اما رستم دیگه بحثو ادامه نداد. چند دقیقه بعد همه از اتاق رفتن بیرون و طبیب رسید و مادرمو معاینه کرد و گفت: چیز خاصی نیست. حال خودشون و طفلشون خوبه. خیالم که از بابتش راحت شد، اونو به رودابه سپردم و به اتاق خودم رفتم. وقتی وارد شدم در حالی که میخواستم سر جام بخوابم، مرداد و سر جاش ندیدم. احتمال دادم رفته باشه مسترا یا شایدم با سر و صدای ما اومده تا ببینه چه خبره. اما تا اونجایی که یاد داشتم تو اتاق مادرم یا حتی اون اطرافم ندیده بودمش. بی خیال شدم و تو رخت خوابم دراز کشیدم. چند دقیقه گذشت اما نیومد. کم کم نگرانش شدم. آخه قبل از رفتن من خواب بود و خور و پفش دنیا رو برداشته بود. چند دقیقه گذشت و یه دفعه در اتاق باز شد و با عجله وارد شد. تو تاریکی اتاق منو اول ندید. من که متوجه اومدنش شدم صداش زدم و ترسید. سری چراغ گردسوز رو روشن کردم و مقابلش گرفتم و گفتم: منم مهرداد، چرا ترسیدی؟ نفس عمیقی کشید و دستش رو روی قلبش گذاشت. کی اومدی؟ همین حالا. چیزی نگفت و تو جاش خزید. منم احساس کردم که نمیخواد دیگه چیزی بگه. چراغو خاموش کردم و دراز کشیدم. اما از فکر و خیال خوابم نمیبرد. موهای ژولیده و چهره پریشون مهرداد وقتی که منو داخل اتاق دیده بود، لحظه‌ای از ذهنم دور نمیشد. 1001 خیال ناجور به سرم زده بود. چهره مهرداد موقع شام و حتی الان که اومده بود تو اتاق هنوز از ذهنم دور نمیشد و همش با خودم میگفتم نکنه از سر حسادت خواسته بلای سر مادرم و طفلش بیاره. از اون طرف خدا رو شکر میکردم که پدرم حالا دیگه حواسش به مادرم هست، بیشتر از قبل. اما خب من به خاطر حس حسادت و کینه مهرداد خیلی نگران بودم. نمیتونستم بگم فردا برگردیم امارت فرهاد خان، چون قرار بود یه هفته کنار پدر و مادرم باشم و اگه درخواست برگشت میکردم حسابی شک برانگیز بود و بالاخره بعد از کلی فکر تصمیم گرفتم
تمام مدتی که اینجا هستیم مراقب رفتارای مرداد باشم تا اگه حدسم درست بود نتونه به مادرم آسیب بزنه. فردای اون روز از کله صبح تا شب کنار مادرم بودم و حتی واسه لحظه‌ای هم تنهاش نمیذاشتم. حتی موقع خواب عصرا نشم کنارش بیدار میشستم و آروم آروم براش شاهنامه میخوندم تا اون خوابش ببره. و همین سرشلوغیام توی اون چند روز باعث شد که دیگه نتونم با سهن تنها بشم و فرصتی پیدا نکردم تا در مورد شیرین باهاش حرف بزنم. شبا هم برای خواب با مهرداد وارد اتاق میشدم و تا اون خوابش نمیبرد نمیخوابیدم و تمام مدت هوشیار میخوابیدم و با کوچکترین صدایی از خواب میپریدم. طاقت نداشتم یه لحظه ناراحتی مادرم رو ببینم. روزها به سرعت گذشتن و بالاخره روز عزیمت ما به عمارت فرهادخان رسید. دلم میخواست مهرداد رو به تنهایی راهی میکردم و میرفت. حتی این فکرم رو به رودابه هم گفتم. اما با مخالفت شدیدش مواجه شدم که میگفت مادر خوبیت نداره شوهر جوون تو این همه مدت تنها بذاری و بمونی. برو به شوهرت برس و نزدیکای زایمان مادرت که شد خبرت میکنیم که برگردی. برو مادر، خیالت راحت، من مراقب ماه طلعت خانم هستم. با اینکه دلم راضی نمیشد اما حرفای رودابه رو گوش دادم. یادم وقتی رسیدیم عمارت، خدا رو شکر عمارت در سکوت شب فرو رفته بود و هیچ کسی تو حیاط نبود. خسته ی راه بودم و به محض رفتم به تخت خوابم برد. حتی فرصت نکردم 4 قدم از سرم بردارم. فردای اون روز تا از خواب بیدار شدم مجبور شدم لباس عوض کنم و همراه مهرداد برم دستبوس خان. چون اجازه داده بود یه هفته‌ای به روستای پدرم برم باید ازش تشکر میکردم. چقدر از این رسم و رسومات خان اربابی متنفر بودم اما ناگزیر انجامش دادم. بعد از صرف صبحونه به اتاقم برگشتم و کنجکاو بودم که ببینم زلیخا برگشته یا نه. گلی رو برای سرکشی فرستادم و وقتی اومد خبر داد که زلیخا هنوز نیومده. زلیخا تا یه هفته بعد از اون روز نیومد و من چقدر دلم برا خودم میسوخت که چطور من از سر ترس به موقع از خانواده‌ام دل کنده بودم و برگشته بودم و فرموده خانو اطاعت کرده بودم. اما زلیخا بی‌پروا هر آنچه که دوست داشت انجام میداد. بعد از یه هفته یه روز دمدمای عصر بود که گلی اومد و در زد و خبر داد زلیخا برگشته. از پشت پنجره اتاقم به حیاط عمارت نگاه می‌کردم. زلیخا و بلقیس و خسرو اومده بودن و خسرو حسابی خوشحال بود. کیفش گوک بود و میدونستم حتما اتفاقات خوبی براش اونجا رقم خورده. یادم تو اون روزا اونقدر حوصله‌ام سر میرفت که گاهی به بانو سر میزدم. اما اونم با روی خوش ازم استقبال نمی‌کرد و این نشون میداد که حالش دوباره خوب شده. و دوباره شده همون بانوی قبلی و مدام سرکوف میزد که چرا آبستن نمیشم و سعی میکرد شکم نداشتش رو به من نشون بده و فخر بفروشه. روزای اول بارداریش وقتی بهش سر میزدم اونقدر بی‌حال و بی‌رمق بود که اصلا اینطور رفتار نمیکرد. اما حالا باز دوباره شیر شده بود و به ذات اصلیش برگشته بود. مهردادم که همون مهرداد سابق بود. صبح زود با هوشیاری از خونه میزد بیرون اما شبا تلو تلو خورم برمیگشت. حتی نمیدونستم دقیق کجا میره. 1-2 بارم ازش پرسیده بودم که با تشر جوابمو میداد و میگفت ضعیفه، به تو چه ربطی داره کجا بودم؟ برای سرکشی زمینم میرم باید به تو بگم. واسه همینم من دیگه بیخیالش شده بودم و حرفی نمیزدم. محلقا خانومم که از مهرداد و گلی خبر آبستن بودن مادرمو شنیده بود مدام به جونم غر میزد و به هم تیکه مینداخت. از طرفیم به خاطر اینکه مادرم که با هم صمیمی بودن این خبر رو بهش نداده بود دلخور بود. از اون طرفم مادرمو مسخره میکرد و همه رو با هم جمع میکرد و به جون من نیش و کنایه میزد. تو یکی از همون روزای جهنمی زندگیم بعد از راهی کردن مهرداد تو اتاقم نشسته بودم و در حال دوختن لباس برای نوزاد آینده مادرم بودم که صدای همهمه و رفت و آمد داخل عمارت رو شنیدم. از پنجره اتاق به حیاط نگاه کردم. طبیب و اون زن قابله دستیارش که همیشه همراهش بود و تو عمارت دیدم و با خودم گفتم شاید کسی مریض احوال باشه. اما چند دقیقه بعد صدای کل کشیدن اومد و پشت بند اون گلی سراسیمه وارد شد و لبخند به لب و نفس زنان گفت خانم جان، زلیخا خانومم آبستنن. با شنیدن این خبر غم عالم روی سرم خراب شد. اما خودمو جلوی گلی کنترل کردم ولی نگاه سنگینش رو روی چهرم حس می‌کردم. حتی گلی هم با نگاهش داشت برای من افسوس می‌خورد که چرا آبستن نیستم. سرمو بلند کردم و تو چشماش زل زدم. نگاهش برق داشت اما علت این برق و خوشحالی رو نمیدونستم. مگه من خانم اون نبودم؟ پس چرا برای دیگرون خوشحال بود؟ گلی بعد از دادن خبر از اتاق بیرون رفت و منو با 1001 فکر و خیال تنها گذاشت.
از همه شاکی بودم، حتی از گلی بیچاره. فکر می‌کردم مردم با نگاهشون دارن منو مورد شماتت قرار میدن که چرا آبستن نمیشم. حسابی دلنازک شده بودم و با کوچکترین چیزی اشکم سرازیر میشد و مدام از خدا گله می‌کردم که چرا دامن منو سبز نمی‌کنه. بعد از آبستن شدن زلیخا، حال روز من بدتر از قبل شده بود. یادم یه روز محلقا خانم و خان روی ایوون نشسته بودن. خان هم طبق معمول مشغول کشیدن قلیون بود. منم تنها تو اتاقم نشسته بودم پشت پنجره و نظاره‌گر اون دوتا که متکبرانه روی ایوون نشسته بودم که یهو متوجه شدم برادرم اسفندیار سراسیمه وارد عمارت شد و یه راست به طرف اتاق من اومد. حد زدم که مادرم زایمان کرده باشه. اول با دیدن چهره نگران و مضطربش کمی ترسیدم، اما به خودم تشر زدم و حضور اسفندیار رو به فال نیک گرفتم و سریع از اتاق بیرون رفتم و اسفندیارم نفس زنون خودشو به من رسوند. تا دیدمش با اضطراب پرسیدم: چی شده برادر؟ نفس میزد، اما در همون حال لبخند زد و با شوق گفت: جمع کن بریم آبادی خودمون. خانم جون دارن وضع هم میکنن. لبخند رو لبام ماسید. ای بابا، من فکر کردم بچه به دنیا اومده. الان خانم جون حالش چطوره؟ اسفندیار با کلافگی گفت: مروارید، آماده شو بریم. وقتی خانم جون دردش گرفت، مظفر رو فرستادم پی قابله. رودا به همسری منو فرستاد پی تو تا بیام ببرمت. نمیدونم الان وضع خانم جون چطوره. حتی نمیدونم بارش رو زمین گذاشته یا نه. فقط اومدم دنبالت ببرمت چون خانم جون میونه درداش به رودابه گفته بود تو رو خبر کنه. اشک شوق همراه با احساس اضطراب از چشمام جاری شد و گلی رو خبر کردم تا وسایلمو جمع کنه که یه لحظه از توی پنجره باز اتاقم نگاهم به خان و زنمو افتاد که روی ایوون بودن. اسفندیار وقتی رد نگاهمو گرفت و اون دوتا رسید، ذهنمو خوند و با حرص نگام کرد. عجله کن، خان با من. منم بدون هیچ حرفی سراغ وسایلم رفتم. اسفندیارم دیدم که به طرف خان میرفت تا اجازه بگیره، اما با اخلاقی که من از فرهاد خان سراغ داشتم میترسیدم که نکنه دوباره روی دنده لج بیفته و اجازه نده. اما در کمال ناباوری چند دقیقه بعد اسفندیار با لبخند وارد اتاقم شد. دیدی گفتم خان با من، عجله کن که خانم جون منتظرته. چشمی گفتم و با هم راهی شدیم، اما قبلش باید حتما دستبوس خان میرفتم. وسایلمو دادم تا کارگرا ببرن و خودم و اسفندیار و گلی راهی شدیم و رفتیم پیش خان. از خان تشکر کردم و خواستم خداحافظی کنم که زنمو با غرور و تکبر منحصر به فردش نگام کرد و گفت: رفتی آبادی از مادرت راه و رسم آبستن شدن یاد بگیر. بالاخره مادرت استاده. به خاطر اضطراب و حال روزی که داشتم سعی کردم نسبت به نیش و کنایش بی توجه باشم و گفتم: اگه رخصت بدید ما راهی بشیم. خان اذن مرخصی داد، اما زنمو همون لحظه نگاهی به گلی انداخت. مراقب خانومت باش، چیزی هم برای مادرش اهم از خدمت کم نذار. گلی اما با تعجب منو محلقا خانومو نگاه کرد و گفت: ولی من که خانوم رو قرار نیست همراهی کنم. با این حرف گلی نگاه پر از خشم زنمو روی خودم دیدم و فهمیدم که از شنیدن این جمله حسابی عصبانی شده. از جا بلند شد و گفت: چی گفتی رگت؟ گلی از ترس نمیتونه حرف بزنه. واسه همین من فوری گفتم: میاد خانم بزرگ، شما نگران نباشید. فکر کرده من نمیخوام با خودم ببرمش. و بعدم به گلی اشاره کردم که از جلوی چشمای زنمو دور بشه. آخه من واقعا صلاح نمیدیدم که گلی بیاد. و موقعی که داشت لباسامو جمع و جور میکرد گفته بودم همینجا بمونه. چون با عجله و با اسب قرار بود بریم، لازم ندونستم همراهیم کنه. عمارت پدرم پر از خدم و حشم بود و نیازی به گلی نبود. اما واسه این که واسش درد سر نشه اینطوری جلوی زنمو گفته بودم. زنمو اما دست بردار نبود. همین که گلی خواست از ما فاصله بگیره با تشر گفت: وایسا ببینم. و با خش فریاد زد: تو رعیتی، فهمیدی؟ یعنی باید در رکاب اربابت باشی. پس هر جا خانومت رفت تو هم باید بری. گیجی و حواس پرتی رو هم بذار کنار که اصلا خوشم نمیاد کلفتای دست و پا چلفتی تو عمارتم باشن. شیر فهم شد؟ گلی با صدای گرفته‌ای بله گفت و منم ترجیح دادم خداحافظی رو کوتاه‌تر کنم و فقط از جلوی چشمای زنمو دور بشم. خدا رو شکر گلی از سواری بلد بود و این کار ما رو خیلی راحت میکرد. هر سه سوار اسب شدیم و تا روستا یه سر تاختیم. وارد حیاط عمارت که شدیم از اسب پیاده شدم و به سمت اتاق مادرم دویدم. عمارت پر از همه و برو بیای کلفت و نوکرا بود. همه در حال جنب و جوش بودن و انتظار فرزند تازه خان رو میکشیدن و میشنیدم که اسفندیار ازشون میپرسید که مادرم فارغ شده یا نه و همه میگفتن هنوز نه. خودمو به داخل ساختمون عمارت رسوندم
پدرم نبود، اما پشت در اتاق سهند و رستم نگران و چشم انتظار نشسته بودن. به استقبالم اومدن و تو همون لحظه صدای گریه نوزادی طنین انداز عمارت پدریم شد. از خوشحالی جیغ خفیفی کشیدم و سهند و رستم رو کنار زدم و وارد اتاق شدم. من همزمان با فارغ شدن مادرم رسیده بودم. مادرم رنگ به رو نداشت، اما از لای چشمای نیمه بازش نگاهی کرد و گفت: اومدی مادر جان. دستاشو گرفتم و بوسیدم. طفلک حسابی خسته بود. ماهی نوزاد و در آغوش گرفته بود و نگاه میکرد. و قابله با خنده گفت: خوش اومدی ارباب زاده. مشتلق نمیدی؟ با خوشحالی یک کیسه سکه از شال دور دامنم در آوردم و کف دستش گذاشتم. خندید و گفت: مبارک باشه خانم. انشاءالله پا قدمش خیر باشه برای اهل عمارت و روستا. لبخند زدم و تشکر کردم. ماهی که اشتیاق منو دید خندید و نوزادو در آغوشم گذاشت و گفت: خانم کوچیک، چشمتون روشن. دیگه یکی دونه ارباب نیستید. و بلند بلند خندید. با ذوق و شوق وصل نشدنی نوزاد تازه رسیده رو از آغوش ماهی گرفتم. یه دختر سفید توپل مپل که سر دوتا لپش قرمز قرمز بود و لبای سرخ شبیه انار. و من با اولین نگاه عاشقش شدم و غرق تماشاش. تو همون لحظه صدای ضعیف مادرم به گوشم میخورد که صدام میکرد. ذوق و شوق دیدن نوزاد تازه باعث شده بود مادرم و پاک یادم بره. به خودم اومدم و بهش نزدیک شدم و با شوق خواهر زیبامو بهش نشون دادم. وقتی اونو دید نفس عمیقی کشید و لبخند زد و زیر لب گفت: خیلی خستم مادر. دستشو گرفتم و گفتم: شما استراحت کنید. خودم به این خانم کوچولو میرسم. همزمان با صحبت من با مادرم صدای اذان توی کل عمارت پیچید. صدای شهسوار بود که اذان میگفت. هرچند از اذان مغرب گذشته بود، اما این اذانو به خاطر سلامتی مادرم و نوزادش میگفت. این یه رسم بود. قابله رو همراه با دستیارش داشتم بدرقه میکردم که رودابه رو همراه پدرم و خدا خیر دیدم که سراسیمه وارد عمارت میشدن. به طرفشون دویدم و رودابه رو در آغوش گرفتم و گفتم: مشتلق بده رودابه. رودابه خندید و رو به پدرم لبخند زد. از ذوقم اصلا حواسم به پدرم نبود. نگاش دادم و سلام کردم و با لبخند گفتم: چشمتون روشن آقا جان. آقا جانم نفس آسوده‌ای کشید. سالمم بابا. خودمو براش لوس کردم. تا مشتلق نگیرم حرفی نمیزنم. پدرم خندید و یکی سه اشرفی کف دستم گذاشت و با خنده گفت: اینم مشتلقت پدر سوخته. تشکر کردم و پدرم عجله داشت که به دیدن مادرم و نوزاد بره. رودابه هم دنبال پدرم راه افتاد. وقتی وارد اتاق مادرم شدیم، مادرم بیدار بود و نوزادش کنارش خواب. پدرم با خوشحالی به طرفشون رفت و بدون اینکه از افراد حاضر در اتاق خجالت بکشه پیشونی مادرم رو بوسید و ازش به خاطر سالم به دنیا آوردن بچه تشکر کرد. پدرم بی نهایت عاشق مادرم بود و اینو همه میدونستن. ماهی بچه رو داد به دست پدرم و پدرم آنچنان با ذوق و شوق به طفل تو آغوشش نگاه میکرد که انگار تا به حال طفل تازه به دنیا اومده ندیده. بعد از ساعتی که پدرم اونجا بود، رودابه خندید و دست دراز کرد تا بچه رو بگیره و با حالت قرلند به پدرم گفت: بس دیگه صاحب خان، پاشو خودتو جمع و جور کن. مثلا خانه ی آبادی هستی یا انگار بچه ی اولشه. حالا خوبه این همه بچه داری، داماد داری، خجالت بکش. این ناز و اداها واسه ارباب نیست. پدرم خندید و بچه رو به رودابه سپرد. رودابه هم گفت: برو اتاق مهمون خونه با ابهت بشین. الانه که مهمونا برای چش روشنی گفتن برسن مادر. برو. پدرم چشمی گفت و از اتاق بیرون رفت. از رودابه پرسیدم که خودش و پدرم و مظفر کجا رفته بودن. که گفت: نمیدونی از صبح چی کشیدم مادر. از صبح درد شروع شده بود و به خودش میپیچید. انگار دختر خودم درد میکشید. قابله که اومد و 3 ساعتی طول کشید، اما دیدم خبری از بچه نشد. قابله نگران بود و میگفت بچه درشته، به دنیا آوردنش سخته. منم با اینکه دلم نمیومد ماه‌طلعت رو تو این وضعیت تنها بذارم، اما از شدت دلنگرونی با پدرت که اونم از من نگران تر بود راهی امامزاده بیبی سکینه شدیم تا دخیل ببندیم، بلکه زایمان ماه‌طلعت آسون بشه. رفتم امامزاده و اونو قسم دادم تا خودش پیش خدا شفاعت کنه که ماه‌طلعتم راحت فارغ بشه و بچهش سالم به دنیا بیاد و مثل اون 2 شکم قبلیش نشه. رودابه اینا رو گفت و نفسی تازه کرد و دوباره گفت: خدا شاهده که پدرت از من دلنگران تر بود، اما به زور با خودم بردمش امامزاده بلکه آروم بگیره و خدا رو شکرم که آروم گرفت. و بعد نگاه مهربونش رو به چهره من دوخت و گفت: بعدشم که دختر گلم خبر آورد مادر و بچه سالمن. اون روزا تمام وقتمو تو اتاق مادرم میگذروندم.
حتی شبا هم کنارش میخوابیدم. عمارت هم پر از هیاهو و شور و نشاط بود. همه اهل روستا، چه رعیت، چه قوم و خویش و آشنا، همه برای سرسلامتی و چشم روشنی به عمارت ما می اومدن. حمام 10 روزگی نوزادو که انجام دادیم، خبر از عمارت عمو فرهاد رسید که قراره با اهل و عیال به دیدن مادرم بیان و برای عرض چشم روشنی خدمت آقا جانم برسن. پدرم هم جشن نامگذاری رو جوری هماهنگ کرد که خانواده عمو فرهاد باشن. همه خانواده عمو فرهاد اومده بودن، به جز بانو که اونم پا به ماه بود. قرار بود بعد از جشن نامگذاری شبا پیش ما بمونه و فردای اون همگی ما با هم به روستامون بریم. من که اصلا دلم نمیخواست برگردم، اما چاره چه بود؟ باید میرفتم. بعد از تموم شدن جشن و رفتن مهمونا فقط دیگه مونده بودن خانواده عمو فرهاد. زنمو هم حالا که تنها شده بودیم شروع کرده بود به نیش و کنایه زدن. یا به مادرم نیش و کنایه میزد و میگفت مروارید، از مادرت یاد بگیر که با این سن و سالش فیلش یاد هندستون کرده. یا با تموم حرصش میگفت ماه طلعت همچینم کار بزرگی نکرده، دختر زاییده. دختر زاییدن که هنر نیست، پسر خوبه که نام خان رو زنده نگه داره. منم که میدونم آخر میمیرم و داغ اولاد مهرداد به دلم میمونه. منم تو تموم این مدت به توصیه رودابه هیچ عکس‌العملی نسبت به حرفاش نمیدادم، اما از درون میشکستم و خورد میشدم. بالاخره اون جشن نامگذاری با تموم شیرینی و تلخیاش تموم شد. شب بود و عمارت در سکوت به سر میبرد و تقریبا همه اهل عمارت و مهمونا به اتاقشون برای استراحت رفته بودن. اون شب مادرم و رودابه اصرار پشت اصرار میکردن که من به اتاق قدیمی خودم برم و کنار شوهرم بخوابم. هرچی هم التماس کردم که بمونم و این شب آخر رو کنار مادرم بگذرونم، قبول نکردن که نکردن. منم که دیدم چاره ای نیست، مادرم رو بوسیدم و از اتاق خارج شدم. میونه راه احساس ضعف و گرسنگی کردم، اما هرچی چشم چرخوندم هیچ کدوم از کنیزا رو ندیدم که بفرستم برام یه لقمه نون بیارن. ناچار خودم به سمت مطبخ رفتم. داخل مطبخ چند تا از ندیمه ها در حال جنب و جوش و مرتب کردن دیگ و کفگیرا بودن و عده‌ای هم داشتن آردلک می‌کردن برای فردا صبح که قرار بود نون بپزن. یه تیکه نون از عزت مطبخی گرفتم و خوردم و دوباره به طرف اتاقم راهی شدم که یه دفعه پشت سرم صدایی شنیدم و به طرف صدا برگشتم. چیزی نبود. با ترس و باره به راهم ادامه دادم، اما دوباره صدا اومد و برگشتم و با ترس و لرز پشت سرم رو نگاه کردم که یهو مهرداد رو دیدم. با دیدنش نفس آسوده‌ای کشیدم و گفتم اوف، ترسیدم. تو اینجا چی کار میکنی؟ مهرداد که لبخند به لب داشت اول با حالت گیج نگام کرد و بعد که انگار به خودش اومد گفت هیچی، اومده بودم مطبخ چیزی بخورم. احساس ضعف میکردم. مشکوک بهش نگاه کردم. میدونستم که داره دروغ میگه، چون من الان مطبخ بودم و اونو ندیده بودم و اون صداهایی که بعدم فهمیدم مهرداد بوده از پشت دیوار مطبخ میومد. پس مهرداد اون پشت بوده. دست به کمر زدم و گفتم من که مطبخ بودم، پس چرا ندیدمت؟ رنگش یهو پرید و آب دهنش رو به زور و با ترس خورد داد. نیومدم که، تو رو دیدم پشیمون شدم، دیگه داخل نرفتم. کاراش بد جوری مشکوک بود. دیگه ادامه ندادم چون میدونستم اگه ادامه بدم راستشو به هم نمیگه و بازم از روی بچگی و سادگی سکوت کردم و همراه مهرداد راهی اتاقم شدم و به رخت خواب رفتم. مهرداد تا سرش رو بالش گذاشت، مثل همیشه خوابش برد. اما من چی؟ خواب چشمم نمیومد. فکر و خیال امونم نمیداد. میدونستم یه ریگی به کفش مهرداده، اما نمیدونستم چیه. ولی اینو خوب میدونستم که تموم کارا و رفتارش تو اون مدت مشکوک شده بود. با من کلمه‌ای حرف نمیزد و منو فقط تو رخت خواب میخواست. دائما هم مست بود و بیرون از عمارت. یه وقتایی هم خوشحال بود و لبخند میزد و با خودش میخندید. یه وقتایی هم حسابی پکر بود و اخمو، طوری که با 10 من عسلم نمیشد اونو خورد. بالاخره روز رفتن رسید و برای من دل کندن از خانواده‌ام بسیار دشوار بود. اما چه میشد کرد؟ باید میرفتم. که لحظه آخر یهو چشمم به سهند افتاد. سهندی که تو اون مدت به هر دری میزد تا بتونه با من سر حرفو باز کنه. اما من به بهونه مادرم و نوزاد و کارای اونا بهونه می آوردم و از صحبت کردن تفره می رفتم. نگاه مشتاقش رو روی شیرین حس کردم. اما شیرین، اون تمام حواسش به یه اسفندیار بود. دعا می کردم که سهند رد نگاهش رو بگیره و شاید بفهمی که رقیبش کیه و من راحت بشم این وسط. خلاصه که از خانوادم دل کندم و با خانواده عمو فرهاد که حتی زلیخا و بلقیس خدمتکارشم با اونا راهی عمارت ما شده بودن، برگشتیم به روستا. دمدمای غروب بود که رسیدیم. هوا تاریک و روشن بود. از لحظه ورودم اما احساس کردم که یه خبرایی داخل عمارته.
و تو این مدتی که من نبودم اتفاقاتی افتاده و یه حسی بهم میگفت انگار فرد جدیدی به این عمارت اومده. با این فکر یهو دلم ریخت. گفتم نکنه در زمانی که من نبودم برای مهرداد زن دوم اختیار کرده باشن. چون قبل از رفتنم بارها و بارها زنم محلقا به نیش و کنایه گفته بود که دلش میخواد واسه مهرداد دختری رو در نظر بگیره که اجاقش مثل من کور نباشه. درسته از مهرداد بیزار بودم، اما دیگه طاقت داشتن هوو رو نداشتم و این زندگی رو حق خودم میدونستم. چند لحظه قلبم به خاطر این افکار تو سینم تند زد که سکینه، یکی از کلفت‌های عمارت، به استقبالمون اومد و با دستپاچگی و اضطراب رو به محلقا خانم گفت: خوش اومدید خانم جان، قدمتون سر چشم. زنمو هم که انگار مثل من از همه جا بی خبر بود تشری به سکینه زد: چته مثل وزغ به من زل زدی؟ حرف بزن ببینم تو عمارت من چه خبره؟ کی بدون اجازه ما اومده اینجا؟ سکینه با ترس به فرهاد خان که حالا وارد حیاط شده بود نگاه کرد و سلام داد و بعد سرشو پایین انداخت و آروم و زیر لب گفت: قمرتاج خانم و دختراشون تشریف آوردن. اون لحظه‌ای که سکینه اینو گفت نگرانی رو تو چهره و چشمای زنمو خوندم. خشم و نفرت رو تو چهرش دیدم. هرچی که بود هووش بود و هیچ کسی چشم دیدن هووشو نداشت. حالا چی شده بود که بعد از این همه سال پا به این عمارت و اون هم بی خبر گذاشته بود؟ الله اعلم. سرمو انداختم پایین و به سمت اتاق خودم رفتم، اما دیدم که فرهاد خان و زنم و محلقا به سمت اتاق قمرتاج رفتن. من قمرتاج رو تا حالا ندیده بودم، اما وصفش رو بسیار از دیگران به خصوص ربابه شنیده بودم. قمرتاج زن خودخواه و خودرأیی بود که یه بار تو عمارت خودمون حرفش افتاده بود. رودابه برام تمام و کمال از این زن حرف زده بود و اونقدر راجع بهش کامل برام گفته بود که احساس می‌کردم سالیان ساله که اونو میشناسم. میگفت قمرتاج زن اول فرهاد خان بوده و دخترعمه فرهاد خان و پدرم. سالها پیش فرهاد خان به اصرار پدرش و به صلاح خانواده‌اش با قمرتاج خانم ازدواج کرده بود و از این ازدواجم سود خیلی زیادی به عمو فرهاد و پدرش که اون زمان خانه همین روستا بود رسیده بود. اما این ازدواج بیشتر مصلحتی بوده. چند ماهی که از ازدواجشون گذشته بود قمرتاج خانم آبستن شده بود و بچه اولش دختر بود که اسمشو بهجت گذاشته بودن. خان از این پیش آمد ناراحت بوده و دوست داشته پسرش یعنی عمو فرهاد صاحب اولاد پسر بشه و اسم و رسم خاندانش رو حفظ کنه. اما قمرتاج 5 بار دیگه هم آبستن میشه و هر 5 بار دیگه هم دختر به دنیا میاره و عمو فرهاد رو صاحب 6 تا دختر قد و نیم قد میکنه که هیچ کدومشون رو دوست نداشته. 3 تا از این دخترها اما تو همون بچگی بر اثر بیماری‌های واگیردار از دنیا میرن و فقط 3 تا دختر زنده میمونن. مدتی از اون ماجرا میگذره و سیف الله خان دستور میده که عمو فرهاد تجدید فراش کنه و قمرتاج خانم که اصلا از این پیش آمد راضی نبوده سعی میکرده جلوی این اتفاق رو بگیره، اما موفق نمیشه. ولی خب قمرتاج اونقدر بدقلقی میکنه که عمو فرهاد زن صیغه‌ای اختیار میکنه و به قمرتاج قول میده که عقدش نکنه و وقتی ازش صاحب فرزند پسر شد اونو بیرون کنه. بعد از اونم زنم و محلقا رو صیغه میکنه. قمرتاج اما از اولش هم با این ازدواج حتی به صورت موقت مخالف بوده، ولی خب حریف سیف الله خان نمیشه و با این شرایط که بعد از به دنیا آوردن پسر محلقا رو از عمارت بیرون میکنن قبول میکنه. خودش رو قانع میکنه و میشینه سر زندگیش. اما زنم و محلقا اون 3 تا پسر پشت سر هم برای ارباب میاره و جا پاشو حسابی محکم میکنه. بعد از اونم قمرتاج هرچی تلاش میکنه نمیتونه محلقا رو از همو جدا کنه. تو اون گیرودار و بعد از اومدن محلقا قمرتاج هم دوباره دیگه آبستن میشه و هر دوی اونا هم دختر میشن و اینطور که رودابه میگفت محلقا هم بارها و بارها به قمرتاج کنایه میزده که عرضه‌ای پسر آوردن نداری. واسه همینم کم کم اختلافات بالا میگیره و 2 تا هوو مدام در بحث و جنگ و جدل و دعوا بودن و اگر روزی با هم در نمیافتادن روزشون شب نمیشد تا اینکه 13-14 سال پیش که هنوز من به دنیا نیومده بودم عمو فرهاد از خصومت 2 تا هوو به تنگ میاد و منافع خودش رو در عمارت روستا در خطر میبینه و تصمیم میگیره 2 تا هوو رو از هم جدا کنه و قمرتاج رو با دختراش میفرسته نزد پدر و مادرش تو شهر خودشون. اما بعد از رفتنش 1-2 بار به این عمارت رفت و آمد داشته. اون زمانی که من بچه بودم و قسمت نشده بود که ببینمش و اما حالا بعد از سالها به عمارت عمو فرهاد اومده بود. یادم رودابه همیشه از اخلاق بد و تندخویی قمرتاج حرف میزد. واسه همین دلم میخواست این زنو ببینم. اما از طرفی هم یه حسی بهم میگفت با اومدنش دردسر و مشکلات زیادی رو با خودش آورده. اون شب با هر کسی توی اتاق خودش شام خورد، چون این دستور محلقا خانم بود. اما صبح دستور داده بود همه به اتاق غذاخوری بریم. اون روز حسابی به خودم رسیدم.
چون دلم میخواست واسه اولین بار که قمرتاج خانم منو میبینه آراسته باشم. چشمامو سرمه کشیدم و از اتاق بیرون زدم. مهرداد دم در منتظرم بود و با دیدنم لبخندی زد و من از این که به چشمش اومده بودم خوشحال بودم. اما کاش همیشه منو میدید. کنار مهرداد قدم برداشتم و وارد اتاق غذاخوری شدیم. زنم و عمو فرهاد و کیومرث و بانو و بچه‌هاش سر سفره نشسته بودن. ما هم جای مخصوصمون نشستیم. بقیه هم کم کم اومدن و من به دستای زنمو نگاه می‌کردم که پر از جواهر بود. انگار می‌خواست از همین اول کاری واسه هووش خط و نشون بکشه. خانم و اخماش تو هم بود و طبق گفته‌های رودابه میدونستم که اصلاً از اینکه 2 تا زنش توی عمارت باشن راضی نیست. بالاخره بعد از چند دقیقه زنی تقریباً میان سال با قدی کوتاه و هیکلی چاق با لباسی بسیار فاخر و زیبا و پرزرق و برق مثل لباس ملکه‌های قجری و دستایی پر از طلا و جواهر با چارقد بسیار زیبا که تا اون روز رو سر هیچ کسی حتی مادرم هم شبیهش رو ندیده بودم وارد اتاق شد. به لحاظ چهره قمرتاج خیلی قشنگتر از زنمو بود و با اینکه سن و سالش از زنمو بیشتر بود اما پوست صورتش صاف بود و بر و رو داشت. جذبه و اخمم که چاشنی چهرش بود اونو قشنگتر کرده بود. روی هم رفته از چهرش خوشم اومد. دختراشم یکی از یکی زیباتر و آراسته تر بودن. به اذن خان اومدن و سر سفره نشستن. بعد از صرف صبونه خان اجازه نداد بریم و شروع کرد به معرفی کردن ما عروسا به دختراش و قمرتاج. از سر ادب وقتی اسم منو آورد سعی برای قمرتاج تکون دادم و با کمال تعجب دیدم که بروم لبخند زد، در صورتی که وقتی خان داشت زلیخا رو معرفی میکرد یا بانو رو قمرتاج به اونا اخم کرده بود. بعدم 2 تا دختراش گوهرتاج و مهتاج رو به ما معرفی کرد و الحق که این 2 تا دختر از شیرین و ستاره زیباتر و متکبرتر بودن. معرفی خان که تموم شد قمرتاج رو کرد به من. پس تو دختر صاحب خانی. حال پدر و مادرت چطوره دخترم؟ با لبخند گفتم حال همگی خوبه خانم جان. دعاگوی شما هستن. خندید و گفت الحق که دختر ماه طلعتی. اگه ادب نداشتی جای تعجب بود. پسر داییم با وجود طلعت خوشبخت شد. تو هم صد البته وجودت باعث خوشبختی مهرداده. لبخندی زدم و تشکر کردم. و از اینکه از همین اول با من خوب برخورد کرده بود تو پوست خودم نمی گنجیدم. اما چهره زنم و محلقا وقتی رفتار قمرتاج با من دیده بود حسابی خشمگین و تو هم رفته بود. یادم اون روز نزدیکای ظهر بود که عوض کردم برم سری به قمرتاج بزنم. گفتم بزرگتره و بهتره برای خوش آمدگویی به اتاقش برم. واسه همین از تو گنجه پارچه هام چند تا پارچه علا و عیونی برداشتم و به گلی گفتم تو طبق مسی گذاشت و راهی اتاق قمرتاج شدم. اما قبل از رسیدن به اتاق قمرتاج صدای خنده ریز زنونه‌ای شنیدم. کنجکاو شدم تا ببینم صدا از کجاست. اما هر چی گوش کردم دیگه صدایی نشنیدم. و دوباره با گلی راهی شدم که یه دفعه بلقیس خدمتکار زلیخا رو دیدم که از کنارم با عجله رد شد و اونقدر عجله داشت که به من تنه زد و خودش اول متوجه نشد که با من برخورد کرده. اما وقتی فهمید با دستپاچگی و عجله تون از من معذرت خواهی کرد و سریع از جلوی چشمام دور شد. اما من تو همون لحظه کوتاه متوجه نامرتب بودن لباساش و سر و وضعش شدم. یه حالی بود. ضربه‌ای که به من زده بود محکم نبود. اما واسه اینکه یکم بترسونمش و بتونم درست و حسابی براندازش کنم تا ببینم خدمتکار زلیخا که این همه ادعاش میشه چرا اینقدر نامرتبه، صداش زدم. با دستپاچگی نزدیکم اومد و سرشو پایین انداخت و دوباره عذرخواهی کرد. اخمی کردم و گفتم مگه کور بودی که منو ندیدی؟ به محلقا خانم بگم که به عروس این عمارت تنه زدی؟ با این حرفم دست و پا شروع به لرزیدن کرد و به گریه افتاد. به خدا ندیدمتون خانم جان. عجله داشتم. معذرت میخوام. دستتون رو میبوسم. تو رو خدا ببخشید. خواهش میکنم به محلقا خانم و زلیخا خانم چیزی نگید. نگاهی به سر تا پاش انداختم و گفتم دفعه آخرت باشه. حالا بگو ببینم کجا میرفتی که اینقدر عجله داشتی؟ اصلا کجا بودی که لباسات اینقدر نامرتبه؟ یهو رنگ از رخش پرید و دوباره سرشو پایین انداخت. بهش مشغول شده بودم. اما صلاح ندونستم بیشتر از این سینجینش کنم. چون خدمتکار من نبود و من اختیاردارش نبودم. و اگر زیاد پاپیچش می شدم همه اهل عمارت با خبر می شدن و به اونجا می اومدن. اون وقت بحثی می شد و دروغ من بابت اینکه محلقا حسابشو می رسید لو می رفت. چون خودم هم می دونستم که زنم و محلقا به خاطر من هیچ خدمتکاری رو تنبیه نمی کنه. و اینجوری بدتر جلوی بلقیس سنگ رو یخ می شدم. بالاخره به اتاق قمرتاج رفتم و ساعتی رو کنارشون گذروندم. و بعدم با آرامش و فراغت بال برگشتم به اتاقم. شب شده بود و مهرداد با سل و تل و خورم برگشت. گلی هم شاممون آورد تو اتاق و همونجا صرف کردیم و رفت.
اما ثانیه‌ای از رفتن گلی نگذشته بود که در اتاقمون با شدت باز شد و محلقا با عصبانیت وارد شد. من که از این رفتارش متعجب بودم، فقط هاج و واج نگاش می‌کردم. مهردادم انگار تعجب کرده بود که با ترس گفت: چیزی شده مادر؟ زنمو داخل اومد و درو بست و با عصبانیت اما صدای آروم رو به مهرداد کرد: به جای هرزگری و خوردن اون زهرماری، یکم وقت بذار زنتو تربیت کن. نکنه این وظیفه رو هم من باید انجام بدم. از این حرف زنمو حسابی جا خوردم و بی نهایتم ناراحت شده بودم. مهرداد با تعجب همونطور که سمت من خیز برمی داشت با عصبانیت نگام کرد. چی شده مادر؟ باز این ضعیفه چه خبط و خطایی کرده؟ زنمو جلوتر اومد و گفت: بپرس چی کار نکرده. بچه که برات نیورده و اجاقش گوره هیچ، رفته با دشمن من هم صحبت شده. این حرفا که از زبون زنمو شنیدم تازه فهمیدم ناراحتیش چیه. دلخور بود که من رفتم دیدن حبوش. مهرداد هر لحظه به من نزدیکتر می شد و زنمو هم همینطور. مات و مبهوت قالب تویی کرده بودم و از جام تکون نمی خوردم. حتی کلمه‌ای هم حرف نمی زدم. مهرداد به من رسید و یقمو دو دستی گرفت و با تشر گفت: تو چه غلطی کردی ضعیفه؟ کی به تو اجازه داده با قمرتاش هم صحبت بشی؟ از مادرم اجازه گرفته بودی که این غلطو کردی؟ از وحشت زبونم بند اومده بود و هرچی تلاش می‌کردم حرف بزنم نمیتونستم. نفسم به شماره افتاده بود چون مهرداد به گلومم فشار می آورد. زنمو هم شده بود آتش بیار معرکه و با ناله و ننه من غریبم میگفت: ای خدا، من چه گناهی به درگاهت کردم که عروس اجاقگور نصیبم کردی؟ پسری تربیت کردم مثل پسر شاه. اون وقت اینه دستمزدم. باید بی اولاد بمونه. اینم زن آخه. اولاد که نمیاره واسه پسرم، رفته با هووی منم هم کلام شده. معلوم نیست چه ها پشت سرم به اون جادوگر گفته. به تو چه ربطی داشت بری اتاق اون زنی که؟ تو سر پیازی یا ته پیاز؟ مگه اون مادر مهرداده؟ مهرداد با شنیدن این حرف از زبون زنمو گلومو رها کرد و سیلی جانانه‌ای حواله صورتم کرد و من پرت شدم روی زمین که یهو به سمت گنجش رفت و شلاقشو برداشت و به طرفم حمله ور شد. توان دفاع از خودمو نداشتم. مهرداد میزد و من انگار شوکه شده بودم که حتی توان حرف زدن و فریاد کشیدن نداشتم. توی اون اتاق جز صدای شلاق مهرداد و حرفای تحریک‌آمیز زنمو صدای دیگه‌ای نمیومد. حتی مهردادم فریادی نمیزد و من چه غریبانه و مظلومانه تو اتاقم شکنجه میشدم. اونم فقط به خاطر اینکه رفته بودم به دخترعمه پدرم که اونطور باهام مهربون برخورد کرده بود سر بزنم. مهرداد که از زدن من دست برداشت، محلقا نفسی تازه کرد و رو بهش گفت: قصه نخوری ها مادر. درسته که این زن برات زن نشد، اما مگه مادرت مرده؟ میرم برات یه دختر میگیرم که سالی یه دونه رستم دستان برات بیاره. اونقدر حالم بد بود که نفهمیدم مهرداد جوابشو چی داد. فقط روی زمین افتاده بودم و بی صدا اشک میریختم. حتی توان بلند شدن نداشتم. فقط از لای چشمای نیمه بازم دیدم که مهرداد از در رفت بیرون. اما زنم و محلقا اومد و بالای سرم نشست و خیلی آروم اما با عصبانیت گفت: دختره ور پریده. وای به حالت. وای به حالت که بری و به کسی خبر بدی از ماجراهای امشب. وای به حالت بری با اون آقای بدتر از خودت حرف بزنی. یا مثلا فکر کنی اربابه و حریف فرهاد خان میشه. اما کور خوندی. فهمیدی؟ و بزیر گلومو فشار داد. حتی اگه صاحب خان تو رو از این امارت ببره، پیدات میکنم و میکشمت. میدونی که این کارو میکنم. و اونقدر به گلوم فشار می آورد که احساس می کردم هر آن ممکنه بمیرم. لحظه آخر که دید نفسم داره قطع میشه بالاخره ولم کرد و گفت: فعلا از این اتاق بیرون نمیای تا سر و صورتت خوب بشه و بعد باید بیای حنای عروسی شوهرتو درست کنی. بفهمم به کسی حرف زدی یا کسی سر و صورتت رو دیده، بیشتر از این کبودت میکنم. کاری میکنم تا آخر عمر از اتاقت نتونی بیرون بیای. اینا رو که گفتی که نفهمیدم چی شد و به خاطر ضربه‌های زیادی که خورده بودم از حال رفتم. نمیدونم چند ساعت یا چند روز بیهوش بودم. اما وقتی به هوش اومدم، گلی رو کنارم دیدم و متوجه شدم روی تخت خوابم. گلی با دیدن من لبخند زد و با ذوق مصنوعی گفت: الهی گلی پیش مرگتون بشه خانم. الهی گلی براتون بمیره. چقدر خوب شد که به هوش اومدید. کمی طول کشید تا یادم بیاد چه به روزگارم اومده. با هر نفسی که میکشیدم قفسه سینم تیر میکشید. احساس میکردم پاهام خشک شدن. تکونشون دادم و از سالم بودنشون مطمئن شدم و خدا رو شکر کردم که حرکت میکنن. اما هرچی تلاش کردم که از سر جام بلند شم یا حرف بزنم، دیدم نمیتونم. گلی که تقلای منو دید خواست کمکم کنه، اما دستشو با عصبانیت پس زدم. جا خورد. با عصبانیت نگاش کردم. دلم میخواست گورشو گم میکرد و از اتاق میرفت بیرون. اما اون پروتر از این حرفا بود. هی سعی میکرد کمکم کنه، اما هر بار دستشو پس میزدم.
آخر سر خواستم جیغ بزنم، اما دیدم نمیتونم. مثل آدمی که لال باشه. مثل کسی که تو عمرش از حنجرش هیچ صوتی بیرون نیومده. با هر دستی که گلی به سمتم دراز میکرد، من میخواستم جیغ بکشم، اما بازم نمیشد. تو همین حال بودم که در اتاق باز شد و مهرداد با خش وارد شد. با دیدنش تمام صحنه‌هایی که زیر شلاقش دست و پا میزدم و جون میدادم جلوی چشمم اومد و وحشت کل وجودمو گرفت و مثل بچه‌ای که از تاریکی میترسه تو خودم جمع شدم. نزدیکم اومد، اما نگاهش مثل قبل خشن و پر از تنفر نبود. با نزدیکتر شدنش قلبم تندتر شروع به زدن کرد و تو خودم جمع‌تر شدم. لبه تخت نشست و تشری به گلی زد. اون کاسه زمادو به من بده و گم شو برو بیرون ضعیفه. گلی کاسه ای رو از روی تاقچه برداشت و به دست مهرداد داد و با ترس از اتاق فرار کرد. گلی که رفت مهرداد به من نزدیکتر شد و من بازم ترسیدم. بیشتر از قبل ترسیدم. مهرداد نگاه غمگینش رو به من دوخت. هیچ حرکتی نمی‌کرد و من در سکوت بهش زل زده بودم و بی اختیار می‌لرزیدم. چند ثانیه‌ای گذشت تا بالاخره از سر جاش بلند شد و اومد اون سمت تخت کنارم نشست. چشمام پر از اشک شده بود. از داخل اون ظرف زمادی رو برداشت و روی زخمم گذاشت. حد زدم وقتی بیهوش بودم طبیب بالای سرم اومده و این زمادو بهم داده. چون مهرداد بعد از زدن زماد به دستام گفت برگرد. باید این زمادا رو به تنت بزنم. سفارش طبیبه. حتی محبتشم با عصبانیت بود. چون ازش ترس داشتم دیگه در مقابل خواستش مقاومت نکردم و سعی کردم برگردم. لباسمو بالا زد و آروم آروم زمادو روی زخمم میمالید. اما با همون لمس آرومم درد کل وجودمو میگرفت و دلم میخواست جیغ بکشم، اما نمیتونستم. و با هر دردی که میکشیدم فقط مهرداد و زنمو رو نفرین میکردم. 2-3 روزی به همین منوال سپری شد و من نمیدونستم دقیقاً چند روز بود که داخل اون خونه حبس بودم. تا اینکه بالاخره یه روز زنم و محلقا سر و کلش پیدا شد. وارد اتاق که شد رو کرد به گلی. اون کاسه یه زمادو بده به من و برو بیرون. گلی با ترس گفت اما خانم جان، پیش پای شما مهرداد خان اومدن و برای خانم کوچیک زماد مالیدن. زنم اما تشری بهش زد و اونو از اتاق بیرون کرد. کاسه زمادو برداشت و با شدت هرچه بیشتر و با فشار شدید و به عمد شروع کرد به مالیدن زماد روی زخمایی که تازه زماد مالیده شده بود. منم از شدت ترس هیچی نمیتونستم بگم. همشون شب لعنتی یادم میومد و تهدیدایی که کرده بود. واسه همین تو خودم مچاله شده بودم و دم نمیزدم و فقط سیل اشک بود که از چشمام روونه میشد. ببین دختر، از چشمم که افتاده بودی، ولی با این کاری که کردی و پیش قمرتاج رفتی، پیش دشمن من بیشتر و بیشتر از چشمم افتادی. صدای خیانتت رو هم دیدی. پس مراقب رفتارت باش که جون توی دستای منه. همینطور که الان راه حرف زدن تو بستم، راه نفس کشیدنت رو هم میبندم. بعد از اینم حق نداری تو کاری که بهت مربوط نیست دخالت کنی. از اینجا هم حق نداری برای قمرتاج یا خانواده‌ات خبر ببری. فهمیدی؟ اینا رو گفت و اتاقو ترک کرد و رفت. منم در سکوت فقط اشک میریختم. اون موقع که زبون داشتم جرئت نداشتم چیزی بهشون بگم. حالا که دیگه صدقه سر کارایی که خودش و پسرش باهام کرده بودن، زبونمو هم از دست داده بودم. یادمه 2-3 روزی از اون روزی که به هوش اومده بودم گذشته بود و من تو اون مدت از طریق گلی متوجه شده بودم 2 شبانه روز کامل و بیهوش بودم. دمدمای صبح بود که مهرداد صدام زد. وحشت زده بلند شدم و سر جام نشستم که دیدم گلی وارد اتاق شد. از قرار معلوم زنم و محلقا دستور داده بود من و مهرداد و گلی از عمارت بریم و چند روزی رو بیرون از عمارت بگذرونیم تا بلکه سر و صورت من خوب بشه و بعد برگردیم. تا مبادا کسی منو با اونها رو روز ببینه، خصوصا قمرتاج و دختراش، و خبر به گوش آقا جانم برسه. یادم دم رفتن زنم و محلقا اومد پیشمون و گفت مروارید. به مهردادم گفتم چند روزی رو قراره برید به کلبه سر زمین تا بلکه حالا احوالت بهتر بشه و بتونی راه بری و زخمای صورتت هم خوب بشه. اون وقته که میتونید برگردید. دیگه توان ندارم جلوی فضولیای اهل این عمارت رو بگیرم. اگه نباشید میگم رفتم بیرون از روستا هوایی عوض کنن و مروارید حالش بهتر بشه. چون به همه اهل عمارت گفتم رفته بودی واسه هواخوری تو حیاط پشتی عمارت و اونجا صدایی شنیدی و ترسیدی و اومدی فرار کنی، اما زمین خوردی و قدرت تکلمت رو هم از دست دادی. طبیب هم همینو گفته. دروغ نگفتم. از شدت ترس اون زبون واموندت لال شده. به حال خودم خون گریه می‌کردم. تمام امیدم این بود که توی اون عمارت بالاخره قمرتاج از حالم با خبر بشه و شاید پیغامی برای آقا جانم بفرسته. اما امیدم کاملا ناامید شده بود. بالاخره به هر طریقی بود زنم و محلقا ما رو راهی کرد و از عمارت خارج شدیم.
بعد از 1 ساعتی که با اسب رفتیم به سر زمین رسیدیم. یه زمین بزرگ 5-6 هکتاری خارج از محوطه مسکونی روستا که رعیت‌ها روی اون کشاورزی و کار می‌کردن و درست در انتهای زمین سرسبز که به جنگل منتهی می‌شد، یه کلبه کوچیک چوبی بود با سقف شیربونی و یه پنجره که رو به زمین‌ها باز می‌شد. میدونستم این مدل کلبه‌ها رو برای این می‌سازن که اگر خان و پسراشون تا دیر وقت مشغول امر و نهی به رعیت بی‌نوا بودن، دیگه شب اونجا بمونن و این همه راه تا عمارت برنگردن. آقا جانمم از این قسط کلبه‌ها داشت. کلبه با صفا و دنجی بود. وارد شدیم. گوشه اون یه تخت چوبی با 2-3 دست رخت خواب بود و یه گلیم کوچیکم وسط کلبه پهن شده بود. 2 تا صندلی لهستانی قهوه‌ای رنگم گوشه دیگه کلبه به چشم می‌خورد و مقداری هم وسایل خورد و خوراک و ظرف و ظروف روی میز و صندلی‌ها بود. یه اجاق سنگی هم گوشه دیگه کلبه بود و چند دست لوازم پخت و پزم کنار اجاق به چشم می‌خورد. البته که از عمارت کلی غذا و لباس و وسایل آورده بودیم. پس قرار بود مدتی رو اونجا باشم. با اینکه حال خوشی نداشتم، اما از اینکه میتونستم چند روزی رو از اون عمارت منحوس دور باشم خوشحال بودم. گلی کمک کرد تا روی تخت نشستم و بعد از تعویض لباسام دراز کشیدم و چون هوا سرد بود لحاف و کامل روم کشید. مرداد کمی هیزم آورد و روی اجاق ریخت و اون رو روشن کرد و بعد گلی رو از اتاق فرستاد بیرون و خودش اومد کنارم نشست. احساس کردم که حرفی برا گفتن داره. بهم نزدیکتر شد و من بلند شدم و نشستم و باز از ترسم توی خودم جمع شدم. دست خودم نبود. وقتی نزدیکم میشد ترس این که مبادا دوباره بلایی سرم بیاره به جونم میافتاد. اولش چیزی نگفت و بعد از چند دقیقه‌ای که نگام کرد لب باز کرد و با لحنی آروم و مهربون که هیچ وقت از اون ندیده بودم گفت: درسته که هیچ وقت عاشقت نبودم. درسته که تو لقمه پدرم بودی واسه من. ولی زنمی ضعیفه. چرا کاری میکنی که کتکت بزنم؟ بالاخره تو خانزاده‌ای. رفتاری در شأن خانزاده ها داشته باش تا دیگرونم رفتاری با تو در شأنت داشته باشن. تو به قمرتاج چی کار داشتی؟ از اون زن دوری کن. ببین عاقبت تو همینو میخواستی این همه کتک بخوری که نتونی حرف بزنی. اینا رو گفت و سکوت کرد و فقط به چشمام خیره شد و بعد از کنارم بلند شد و رفت و من دوباره به پهنای صورت اشک ریختم. اون روز ناهار رو من تنها با گلی خوردم چون مرداد برنگشت. بعد از ظهرم یکی از رعیت اومد دم در کلبه و به گلی گفت آقا دستور دادن اگه کاری داشتید به من بگید. گلی هم که کاری نداشت ردش کرد. اما تا دمدمای غروب رعیت که روی زمین کار میکردن دورا دور مراقبمون بودن، چون شنیده بودن که عروس خان و ندیمش برای هواخوری اونجا آمدن و مستقر شدن. هرچند که خیلی احمقانه بود و اگه رعیت اینو باور میکرد از حماقتش بود. آخه چرا من باید میرفتم اونجا واسه هواخوری؟ اگه میخواستم هواخوری برم خب تو شهر یا توی ویلاهای اطراف میرفتم، نه تو اون کلبه‌ای که سر زمین ساخته بودن. مطمئن بودم زنم و محلقا برای تأخیر کردن بیشترم منو اونجا فرستاده. برای این که بگه منو داخل آدم حساب نمیکنه. دمدمای غروب بود و من تو خودم مچاله گوشه ی تخت نشسته بودم که در کلبه زده شد. فکر کردم حتما مهرداده که اومده. اما وقتی گلی درو باز کرد با کمال تعجب خسرو رو دیدم و بیشتر از همیشه ازش ترسیدم. خسرو گلی رو فرستاد تا از چشمه‌ای که نزدیک کلبه بود آب بیاره. از ترسم آب دهنم و جوری قورت میدادم که از روی گلومم حتی مشخص بود. میدونستم برام خواب دیده که گلی رو پی نخود سیاه فرستاده. گلی اما ترسیده بود و میگفت آقا تو رو خدا رحم کنید. هوا داره تاریک میشه، رعیت‌ها هم کم کم دارن میرن. به خدا من میترسم. اگه برای چای آب میخواین، آب هست. التماستون میکنم منو چشمه نفرستید. از شغال میترسم. خسرو کلافه دستی به موهاش کشید. انگار گلی نفهمیده بود که خسرو قصد داره اونو دنبال نخود سیاه بفرسته. خسرو فریاد زد دیوونم کردی ضعیفه. بیرون کلبه که میتونی وایسی. میخوام 2 کلوم بازم برادرم حرف بزنم. گم شو برو بیرون فقط. زود. گلی شش میگفت و با عجله از اتاق بیرون رفت. خسرو پشتشو به من کرد و از پنجره کلبه به بیرون نگاهی انداخت. فکر میکردم زن عاقلی باشی دخترمو. مادرم اجازه نداد کسی بفهمه چه اتفاقی افتاده. اما من همه جای اون عمارت گوش دارم و میدونم چی شده. این کارا برای چیه؟ دوست داری کتک بخوری؟ چرا مثل آدم زندگی نمی‌کنی؟ اینا رو میگفت و من بیشتر و بیشتر تو خودم مچاله میشدم. ازش وحشت داشتم و میدونستم هر وقت خسرو به من نزدیک میشه قصدی داره. اما این بار فقط حرف میزد. البته حقته کتک بخوری. حقته. بهت گفته بودم مروارید. گفته بودم مهرداد دوستت نداره. و یه دفعه به سمتم برگشت و نزدیکتر اومد. اما حالا هم دیر نشده. متارکه کن، خودم عقدت میکنم. میشی خانم خونه خودم.
اون وقت مادرم هم حق نداره بهت حرفی بزنه. من خسروام. مهرداد نیستم که گوش به فرمان مادرم باشم. بهترین زندگی رو برات میسازم. اصلا تو نظمیه که دستم گیر بشه، دست تو و زلیخا رو میگیرم و میبرمتون شهر. پسرم هم که دنیا بیاد و جای پام توی نظمیه سفت‌تر بشه، اون زنک از خود راضی رو میفرستم خونه آقاش. اون وقت من و تو میمونیم و پسرم. زندگی میکنیم با هم. تو از اولشم حق من بودی. مهداد دائم الخمر لیاقت تو رو نداره. از این حرفای خسرو داشتم پس میافتادم. مردک رسما دیوانه بود. اصلا نمیفهمیدم که چی میگه. ازش بیزار که بودم، هر لحظه هم که میگذشت بیزارتر میشدم. قلبم تون تون تو سینم میزد. خسرو دوباره از من فاصله گرفت و پشتشو به من کرد و چش دوخت به بیرون از کلبه. هیچ وقت نفهمیدی عاشقت بودم. آخه چرا دختری مثل تو که اینقدر خوب و بسازه باید زن اون برادر مست لایعقل من بشه؟ به خدا خودم کمکت میکنم تا دوباره بتونی حرف بزنی. بعدم میریم پیش آقات. همه چیزو میگی و بعد متارکه میکنی و من عقدت میکنم و با خودم میبرمت شهر. فکر همه جاشم کردم. تو فقط برو با آقات بگو که مرداد چه بلاهایی سرت میاره. برو جای کتکاتو نشونش بده. من خودم پشتتم مروارید. میام شهادت میدم. پای تموم جنگ و دعواهای دو خانواده هم نیستم. اونقدری هم پول و زمین دارم که بدون کمک خان بتونم زندگی بگذرونم. تو نظمیه هم که مستقر بشم، قدرتم زیاد میشه. یه پا خان میشم واسه خودم. مطمئنم از اون کیومرث بی‌لیاقت که قرار جانشین پدرم بشه هم قدرتمندتر و ثروتمندتر میشم. میفرستمت فرنگ درس بخونی. میفرستمت پیش بهترین طبیبا تا برام بچه بیاری. تو فقط برو به پدرت بگو. بقیه‌اش با من. من پشتتم. حرفای خسرو مثل آب یخی بود که رو سرم ریخته میشد. اصلا نمیفهمیدم چی میگه. چطور میتونست با این وقاحت بشینه جلو روی زن برادرش و این حرفا رو بزنه؟ من مگه دیوونه بودم که از این عمارت جهنمی و این خانواده راحت بشم؟ اون وقت دوباره خودمو گیری که بدتر از شوهرم بندازم. تازه هرگز من نمیتونستم از مهرداد متارکه کنم، چون تو خاندان ما متارکه و جدایی رو خیلی بد میدونستن. بعد دونستن این هم یه طرف و اینکه من اگر میگفتم میخوام جدا بشم دلیل میخواستن ازم و من اگر میتونستم از این خانواده و زجرایی که من روا داشته بودن به خانوادم شکایت ببرم که تا به حال خودمو خلاص کرده بودم. تازه تهدیدهای زنم و محلقا هم یه طرف ماجرا بود. اونی که من دیده بودم و منو به این حال روز انداخته بود به راحتی زیر سنگم پیدا میکرد و هر جایی بودم جونمو ازم میگرفت. اون وقت حالا خسرو نشسته بود جلوی منو اینطور پیشنهادات شرمانه‌ای بهم میداد. من خسرو رو خوب میشناختم. اون آدم هیزو و چشم ناپاکی بود. اصلا هیزی و چشم ناپاکیش همین که نشسته بود جلوی زن برادرش و بهش ابراز عشق میکرد. اونقدر پس فطرت و هرزه بود که نگاه نمیکرد من زن شوهر دارم و من نمیدونستم تو زندگیم چه گناهی کردم که باید تو چنگال این دیو صفتا میافتادم. نه راه پس داشتم نه راه پیش. خسرو همچنان به بیرون از کلبه خیره بود و من قلبم از ترس توی سینم بالا و پایین میپرید و به این فکر میکردم اگه مهرداد هر لحظه برسه چه قشقرقی به پا میکنه. از اونجاییم که این خانواده دیواری کوتاه‌تر از من سراغ نداشتن، قطعاً تموم کاسه کوزه ها سر من شکسته میشد و فقط دعا میکردم که مهرداد نرسه یا خسرو زودتر از کلبه بیرون بره یا معجزه اتفاق بیفته و خسرو اینجا رو ترک کنه. وگرنه واسه من دردسر میشد. تو همین فکرها بودم که در کلبه زده شد. در کلبه باز شد و اول گلی تو آسونه‌ای در ظاهر شد و پشت بند اون کیومرث برادر شوهرم رو دیدم. حالا دیگه مشکلم 2 تا شده بود. با خودم گفتم این یکی دیگه اینجا چی کار میکنه؟ اونم داخل شد و سلام کرد و حالمو پرسید. کیومرث مرد خوبی بود و من تا اون روز هیچ بدی ازش ندیده بودم. به رسم ادب سری تکون دادم. هرچند که اونم میدونست من نمیتونم حرف بزنم. هنوز دقایقی از اومدن کیومرث نگذشته بود که خسرو داد زد. ضعیفه. وسایلتون رو جمع کن، برمیگردیم امارت. گلی با اتپته گفت. اما آقا، خانم بزرگ گفتن. هنوز حرفشو کامل نزده بود که خسرو تشر زد. ضعیفه. مگه نمیشنوی چی میگم؟ وقتی آقا حرف میزنه باید بگی چشم. تو چی کار داری که خانم بزرگ چی میگه؟ و گلی داشت دست میکرد که مردادم از راه رسید. 3 برادر بعد از کمی احوال پرسی از کلبه بیرون رفتن و اول با صدای آروم با هم حرف میزدن، اما کم کم صدای جر و بحثشون بالا گرفت و متوجه شدم که خسرو و کیومرث سر مرداد غر میزدن که چرا به حرف مادر گوش دادی و زن تو آوردی اینجا. شنیدم که کیومرث با صدای بلند و تقریبا به صورت داد زدن میگفت مرداد، تو چی پیش خودت فکر کردی که زن تو آوردی تو این درندشت چند روز نگه داری؟ حداقل 2 تا از پیشکارای خانو برای نگهبانی با خودت می آوردی.
خسرو هم حرف اونو تایید کرد و هر دو از این که بدون فکر زن مریض و بی‌زبونش آورده بود تو این دشت بزرگ عصبانی بودن و میگفتن چرا حرف مادرشون رو گوش داده و اینقدر همبینه. از طرفی از حمایتشون خوشحال بودم، اما از طرفی هم میدونستم که خسرو آدمی نیست که محض رضای خدا حرفی بزنه یا کاری کنه. بالاخره اون شب 3 برادر با هم مشورت کردن و به این نتیجه رسیدن که کیومرث شب رو کنار ما بمونه. خسرو هم به روستا رفت تا خبر بده کیومرث کجاست و 1-2 از پیشکارای خانم پیش ما بفرسته. اون شب به هر سختی بود گذشت و فردای اون روز کیومرث زودتر از ما به طرف عمارت رفت تا با فرهاد خان حرف بزنه و ما هم بعد از اون وسایل رو جمع و جور کردیم و راه افتادیم. مرداد اولش میترسید، اما کیومرث اونو خاطر جمع کرد که با خیال راحت برگرده. دلم به حال خودم میسوخت که اسیر همچین مرد بی‌عرضه‌ای شده بودم. به عمارت که برگشتیم از زنم هیچ خبری نبود، اما میدونستم که متوجه برگشتن ما شده و حتما حسابی هرس خورده. روزها از پی هم سپری میشدن و من همچنان در تلاش بودم تا بتونم حرف بزنم، چون دیگه تقریبا آرامش نسبی داشتم و کسی مزاحمم نمیشد. در بازگردانی تکلم دوبارم تا حدودی موفق بودم و کلمات رو تک و توک میگفتم. راهم دیگه میتونستم برم. اولین قدمی که برداشتم به سمت تاقچه رفتم و همون آینه میناکاری مادرم رو برداشتم و صورتم رو تو اون نگاه کردم. خدا رو شکر جای کبودی ها دیگه روی صورتم مشخص نبود. گلی میگفت زلیخا هم 1-2 بار تلاش کرده بیا دیدنم، اما زنم رو اجازه نداده. بانو هم که تقریبا ماهای آخر بارداریش بود و حال چندان خوشی نداشت، اما قمرتاش خانوم که من اینقدر بهش امید داشتم زیاد سراغی ازم نگرفته بود. هرچند به لطف مراقبت دورادور کیومرث بود که کسی کاری به کارم نداشت. میدونستم که به خان سپرده که کسی سر به سر من نذاره و خانم قبول کرده. اینو 2-3 روز بعد از برگشتن از کلبه به عمارت وقتی برای احوالپرسی به اتاقم اومده بود گفت. اون روزا عمارت امن و امان نبود. زنم و محلقه و قمرتاج روزی نبود که با هم بحث نکنن و مثل خروس جنگی به جون هم نیفتن. روزی هم نبود که دختراشون به تبعیت از مادراشون با هم جنگ نکنن و به عبارتی عمارت شده بود میدون جنگ. اما من که بیرون از اتاقم نمی رفتم و فقط از پشت پنجره گاهی شاهد وقایع و صداشون بودم که تو عمارت میپیچید. مهدادم به خاطر نصیحت‌های کیومرث و فریادهای خسرو جلوی کلبه کاری به من نداشت و فقط کنارم میخوابید. حتی ازم توقع رفع نیازهاش رو هم نداشت. مهدادی که در همه حال از من انتظار داشت و حتی شده بود منو با کتک و لگد وادار میکرد به خواستش تن بدم. اما حالا ساکت بود. نمیدونستم سکوتش از روی ترس بود یا شایدم از من خسته شده بود. هرچی که بود مهم این بود که با من کاری نداشت. این مدت اما بلقیس خدمتکار زلیخا گاهی به من سر میزد و از گلی جوی احوالم میشد. اینطور که فهمیده بودم دور از چشم زلیخا میومد، چون زلیخا بعد از اینکه محلقا با زبون بی زبونی از دیدن من منعش کرده بود انگار یه جورایی بهش برخورده بود. واسه همین بلقیس مخفیانه سراغ منو از گلی میگرفت و به گلی سپرده بود که به خانمش چیزی از این ماجرا نگه و به گلی گفته بود چون منو خیلی دوست داره خودشو با آب آتیش میزنه تا جوی احوالم بشه. البته که من باور نمی‌کردم، چون اون دست پرورده زلیخا بود و نمیدونستم پشت این ماجرا و احوالپرسی‌ها چه چیزی میتونه باشه. چند وقت دیگه گذشت و من خیلی بهتر شده بودم. کلمات رو هم دونه دونه میتونستم بگم، تا اینکه یه روز وقتی که بارون شدیدی میبارید از پشت پنجره اتاقم دیدم پدرم وارد عمارت شد. اونقدر از این اتفاق خوشحال شدم که سری پریدم 4 قدم و برداشتم و سر کردم و به بیرون از عمارت رفتم و هر چقدر گلی صدام کرد که نرم، چون ممکنه سرما بخورم گوشم بدهکار نبود که نبود. به سمتش رفتم و از اسبش که پیاده شد به محض اینکه منو دید فریاد زد: مروارید آقا جان، خیس میشی؟ نه یه دخترم، الان من میام. همین کلمات پرمحبتش باعث شد که ذوقم بیشتر بشه و با شوق فریاد بزنم و بگم: آقا جان خیس شدید، بیاین 4 قدم و بدم بهتون. آقا جانم به سمتم اومد و من اون لحظه فهمیدم که از ذوق دیدنش تونستم چند کلمه رو پشت سر هم به راحتی و درستی بگم. خیلی خوشحال بودم و فکر می‌کردم فرشته ی نجاتم اومده، اما زهی خیال باطل. پدرم رو بردم به اتاق خودم و براش چای داغ ریختم و لباساشم عوض کرد. تنها اومده بود، حتی شهسوارم همراهش نبود. کم پیش می اومد پدرم اینطور تک و تنها راهی یه جایی بشه. ناراحت و غمگین و در خودش فرو رفته بود. خیلی از این وضعیت ناراحت بودم. دلم می‌خواست علتش رو بپرسم، اما میدونستم که پدرم خوددارتر از این حرفاست. در ضمن یه حیا و درباسی هم بین ما دوتا بود که اجازه نمیداد با هم درد و دل کنیم. چقدر دلم می‌خواست حداقل گوشه‌ای از رنج‌هایی که
این خانواده به من داده بودن و براش بگم. اما حال روزشو که دیدم منصرف شدم. کمی که حالش بهتر شد به دیدار فرهاد خان رفت. انگار با هم حرف داشتن. اینطور که فهمیده بودم برای انجام کاری به اینجا اومده بود. اولش فکر می‌کردم به خاطر دیدن منه، اما اینطور نبود. به دستور فرهاد خان شام همه تو اتاق غذاخوری دور هم خوردیم. مهمونی شام با وجود قمرتاش به خیر و خوشی گذشت. مخصوصا با شوخیایی که با پدرم داشت. اما پدرم تو تمام اون مدت سکوت پیشه کرده بود و رفتارشم با فرهاد خان اصلا مثل گذشته نبود. مثل 2 پسرعمو یا 2 خانه 2 روستای پهناور و بزرگ نبودن. رفتارشون شب جوری بود که انگار زیر دست پسرعموی خانزادشه. انگار یه جوری جلوی فرهاد خان کوتاه می اومد و من دلیلشو نمیدونستم. حتی در جواب نیش و کنایه‌های زنم و محلقا نسبت به باردار نشدن من و اجاق کور بودنم پدرم فقط سکوت کرد و حتی کوچکترین تشری بهش نزد یا دفاعی ازم نکرد. بعد از شام پدرم و فرهاد خان به اتاق کار فرهاد خان رفتن. منم تا نیمه های شب پشت پنجره نشسته بودم بلکه پدرم برگرده. چون مسیری که باید به سمت اتاق مهمون میرفت از روبروی پنجره اتاق ما رد میشد. اما هر چقدر صبر کردم خبری نشد که نشد. واسه همین آروم و بی سر و صدا از اتاقمون خارج شدم و باورچین به سمت پشت در اتاق عمو فرهاد رفتم. اول خوب نگاه کردم کسی نباشه و بعد گوشمو چسبوندم به در. صدای پچ و حرف زدنشون می اومد. درست نمیشنیدم، اما اسم خودمو میونه صحبتاشون میشنیدم. همینطور که گوش وایساده بودم یهو فرهاد خان با فریاد گفت: دختر نازاتو دادی به ما، اون وقت اومدی میگی اجازه بده بیشتر ببرمش امارت خودم. مات و مبهوت بودم از این حرفی که شنیده بودم که یهو صدای پدرم اومد. صداش ضعیف بود، اما گوشمو اونقدر به در چسبوندم که شنیدم گفت: عموزاده، من حرف بدی نزدم. ما در مورد ازدواج مهرداد و مروارید قبلا توافق کردیم و منم رو حرف شما حرفی نزدم. اما حرف الان من اینه که ما طلعت به شدت بی‌تابشه. از یه طرف دوری مروارید داره نابودش میکنه، از طرفی هم بچه نداشتن دخترم. حال و روز خوبی نداره. شما که بهتر میدونید. جون من به جون ماه طلعت بسته است. اجازه بدید مادر و دختر بیشتر همو ببینن. شاید فرجی شد و حال ماه طلعت هم بهتر شد. نمیدونستم قصه مادرمو بخورم که نمیفهمیدم حال و روزش چیه که پدرم اینطور سرکش کرده، یا در مورد حرفای دیگه‌شون قصه بخورم. فرهاد خان بازم داد زد: اون وقتی که جیک مستونت بود فکر زمستونت نبود؟ در مورد رفت و آمدش به امارت خودت هم با هم به توافق رسیده بودی. یادت که نرفته. من قانونای خودمو دارم صاحب. در ضمن دختر تو اگر بیشتر به دیدن مادرش بره برای من نوه میاره. پدرم سکوت کرده بود و هیچی نمیگفت که دوباره فرهاد خان گفت: داری رو قول و قرارت پا میذاری صاحب. اول باید کنار شوهرش باشه. من نوه میخوام، پشت میخوام. خودت هیچ کدوم از پسراتو زن ندادی و اصلا هم برات مهم نیست که روستا بعد از تو بدون خان و سرور بمونه. اما این روستا و سرنوشتش واسه من خیلی مهمه. عیال کیومرث که دخترزاست. دختر تو هم که تا الان اجاق کور بوده. تمام امید من به زن خسروه. پس اگر میبینی به اون اجازه میدم بیشتر به خانواده‌اش سر بزنه، به خاطر اینه که قراره برامون جانشین بیاره. برا روستامون صاحب و سرور بیاره. اما دختر تو چی؟ اجاقش کوره. کور آقا. با شنیدن این حرفا قلبم از درد فشرده شده بود و نمیدونستم واسه کدوم یکی از حرفایی که از دهن فرهاد خان شنیده بودم ناراحتی کنم. برا نازا بودنم، برا قول و قرارایی که برای رفتن من به امارت پدرم داشتن، یا برای تحقیر شدن پدرم. با این چیزایی که من شنیده بودم دیگه مطمئن شدم که سر من معامله‌ای صورت گرفته. اشک کل صورتمو گرفته بود و دلم میخواست میرفتم داخل اتاق و ازشون میپرسیدم چرا با من این کارو کردن؟ چرا سر من معامله کردن؟ مگه من یه شیء بی‌ارزش بودم؟ مگه من آدم نبودم؟ نفس توی سینم حبس شده بود. دیگه هیچ چیزی نمیشنیدم. انگار گوشام کر شده بودن. چند ثانیه تو حال خودم بودم و نمیدونستم باید چی کار کنم. نمیدونستم باید بمونم و ادامه‌شو بشنوم یا برم یه گوشه خلوت پیدا کنم و برای بخت بد خودم اشک بریزم. اما با شنیدن دوباره صدای عمو فرهاد ترجیح دادم بمونم و ببینم باز چه بلایی سرم آوردن. صاحب، بهت گفته بودم یا طلب تو میدی یا خودم ازت میگیرم. فرصت خواستی بهت دادم. گفتی در حقم برادری کن، کردم. گفتی روستای من به پول احتیاج داره تا سر پا وایسه. گفتی امارتم پول لازم داره تا سر و سامون بگیره. گفتم چشم، پسر عمومی
به تو ندم به کی قرض بدم؟ بهت پول دادم. اومدی نصف طلب تو دادی و برا بقیه‌اش بازم فرصت خواستی. گفتم پسرم اومی رو تو زمین ننداختم. نصف طلب تو بخشیدم و گفتم عوضش دختر تو میگیرم واسه پسرم. چون دختر تو هم طایفه خودمونه. چون خانزاده است. از تو نسب داره. دختر تو خواستم برا پسرم که نوه دوریش خانزاده برام بیاره. اما دخترت اجاقش کوره. چیکارش کنم؟ حالا هم که اومدی و میگی دخترمو بذار ببرم مادرشو ببینه. مگه قرار ما این نبود که هرچی من بگم باشه؟ اصلا دختر تو چی داره که واسش این همه بالا پایین میکنی؟ حداقل یه نوه برام میآورد دلم نمیسوخت و اجازه میدادم مادرشو ببینه. اما اگه بردیشو دیگه نیوردیش چی؟ واسه پسر من وارث میشه. پدرم که انگار این سری بهش برخورده بود فریاد زد. دخترمو بده ببرم، بدهی تو پس میدم. حرف پدرم تموم نشده صدای سیلی محکمی شنیدم و پشتبند اون فرهاد خان صداشو بالا برد. تو اگه پول داشتی که اون مبلغ هنگفتو از من قرض نمیگرفتی. باورم نمیشد که پدرم سیلی خورده باشه. تا اینکه دوباره صدای ضعیفشو شنیدم که مشخص بود چقدر سرخورده است. قرض تو پس میدم هر طور که شده. فقط بذار مرواریدو ببرم ماه طلعت ببینه. از غم دوری دخترش داره جون میده. فرهاد خان اما دوباره داد زد. صاحب بهت گفته بودم هر کاری میکنی مراقب عواقبش باش. دیگه داری روی سگمو بالا میاری. چقدر رو کارات ماله بکشم و جمع و جورت کنم؟ یا کاری به کار عروس و پسر من نداری و به قوانین من احترام میذاری و هر زمان گفتم مروارید به دیدار مادرش میاد یا مرواریدو برا همیشه برمیگردونم امارتت. اما اون موقع بهت قول نمیدم رازت سر به مهر بمونه. با این حرف خان قلبم فرو ریخت و رو زمین نشستم. نمیدونم توی اون اتاق چه اتفاقی افتاد که یهو صدای فرهاد خان تمام عمارت رو برداشت و ظفرعلی رو صدا زد. حالم خیلی بد بود. از طرفی چیزایی شنیده بودم که نباید میشنیدم. قلب من گنجایش شنیدن این همه تلخی رو نداشت. از طرفی نمیدونستم چه اتفاقی افتاده که خان مدام و پشت سر هم ظفرعلی رو صدا میزد. ترسیدم ظفرعلی منو ببینه خودم رو جمع و جور کردم تا زودتر از اونجا دور بشم. شکسته بودم. روحم نابود شده بود و تمام باورام در مورد پدرم یه شب فرو ریخته بود. مدام کلمه یه رازی که فرهاد خان به زبون آورده بود تو گوشم میپیچید. از اونجا داشتم دور میشدم که ظفرعلی رسید. یهو با دیدنش به خودم اومدم و گفتم نکنه اتفاقی واسه پدرم افتاده. واسه همین راه رفته رو برگشتم و اصلا برام مهم نبود کسی منو اونجا ببینه یا نه. فوقش میگفتم به خاطر داد و بیداد و صدای فریاد اومدم. بدو رفتم. ظفرعلی وارد شد و منم پشتبندش. پدرم روی صندلی وا رفته بود و بی حال افتاده بود. خان با دیدنم سرم فریاد زد. برو برای پدرت آب بیار. من که گیج و مات نگاش میکردم قدم از قدم بر نداشتم. خان که دید من عکس العملی ندارم به یکی از خدمه که اونم مثل من با شنیدن صدا اونجا اومده بود دستور داد برای پدرم آب بیاره. بلافاصله مهرداد و خسرو هم فرستاد برم پی طبیب. منم مات و مبهوت به پدری که حالا دیگه جلوی چشمام شکسته بود نگاه میکردم. دلم برای در آغوش کشیدنش ضعف میرفت. دوست داشتم سرم روی پاهاش بذارم و اشک بریزم. طاقت نداشتم آقا جانمو تو این حال و وضع ببینم. اما انگار چسبیده بودم به زمین و نمیتونستم حرکت کنم. با اینکه تا چند لحظه پیش پشت در همین اتاق برای لحظه از پدرم متنفر شده بودم که زندگی منو سیاه کرده بود و به قولی منو بابت بدهیش به خان فروخته بود. اما الان دیگه هیچ چیزی برام مهم نبود. مهم پدرم بود. هیچ چیزی نمیتونست مهر پدرم رو از دلم بیرون کنه. حتی سیاه شدن زندگیم توسط اون. بالاخره مهرداد و خسرو اومدن و طبیب آوردن. در همون حالی که طبیب پدرم رو معاینه میکرد فرهاد خان زیر لبی و آروم به پدرم میگفت میبینی چه به روز خودت آوردی مرد؟ فکر میکنی من الان راضیم اینجوری مثل یه تیکه گوش رو صندلی بیفتی؟ چرا واسه حرفای من ارزش قائل نیستی؟ من که خیر تو رو میخوام پسرمو. پدرم اما حتی چشماشو باز نمیکرد. تو همین گیرودار سر و کله قمرتاش پیدا شد. لبخندی زد و به شوخی گفت صاحب خان نبینم به این روز افتادی یا حالا باید سر پا باشی. حالا وقت رفتنت نیست مرد. هنوز به سرات و سر و سامون ندادی. پدرم که حالا لای چشماشو باز کرده بود لبخند بیجونی زد. من خوبم. جایی نمیرم. قمرتاجم با مهربونی پرسید دایی زاده جان کجا درد میکنه؟ قلبته؟ طبیب اما به جای پدرم جواب داد نه خانم چیزیشون نیست. کمی ضعف کردن. شربتی رو به تازگی از فرنگ برای من فرستادن که بسیار مفیده. برگشتم منزل دست خدمه میفرستم تا بیارن و به ایشون بدید. 1-2 روزی بخورن حالشون بهتر میشه.
البته باید استراحت هم بکنه. 2-3 روزی که پدرم اونجا بود مدام روی تخت خوابیده بود و من مواظبش بودم و از کنارش جم نمیخوردم. فرهاد خانم کاری به کارمون نداشت. فقط روزی یه بار به یادت پدرم میومد. یادم روز قبل از رفتن پدرم بعد از ظهر بود که فرهاد خان منو صدا زد. وارد اتاقش شدم. سلام دادم که اشاره کرد بشینم. اما منی که روی دنده لج باهاش افتاده بودم به حرفش توجهی نکردم که یهو شاکی شد و با تشر گفت: ادب یادت ندادن وقتی میگم بشین بری بشینی؟ اولاد که برامون نیوردی. حداقل رسم ادب رو به جا بیار. بازم داشت با من بدرفتاری میکرد. بازم نداشتن بچه رو به رخم میکشید. اشک تو چشمام جمع شد اما اجازه ندادم که فرهاد خان اونا رو ببینه. بغضم و فرو خوردم و نشستم. بعد از چند ثانیه سکوت لبخند مسخره کنج لبش نشوند و زل زد تو چشمام. از اینکه اینقدر داشت منو تحقیر میکرد کلافه شدم و از جا بلند شدم که از اتاق خارج بشم. اما یهو سرم داد زد و با دادش میخوب شدم. این بار دیگه طاقت نیاوردم و با ناراحتی و صدای گرفته گفتم: بهتون اجازه نمیدم سر من داد بزنید. انگار یادتون رفته من کیم. دختره رفیق شفیقتون، پسرموتون. فرهاد خان از جاش بلند شد و به سمت من اومد و خیره شد تو چشمام. نه، یادم نرفته تو کی هستی. تو همون عروس اجاق کور مایی. همچین منم میکنی انگار یه لشکر پسر واسه مهردادم آوردی. و بعد داد زد: بشین سر جات. بی حرف نشستم که ادامه داد: 2 کلوم حرف دارم میزنم و بعد مرخصی. به نفع خودت با من راه بیای، وگرنه حال روز پدرت از اینی هم که هست بدتر میشه. تو باید شاهد خورد شدن و عذابش باشی. و بعد خنده بلندی کرد و ازم فاصله گرفت. رسما داشت تهدیدم میکرد. چاره‌ای نداشتم جز اینکه به حرفاش گوش بدم. حداقل من میدونستم که چه چیزی بین اون و پدرم گذشته. فرهاد خان دستاشو به پشتش گرفته بود و با ابهت داخل اتاق قدم میزد و بعد لب باز کرد و گفت: چند روزی با پدرت برو عمارت خودتون. هر چند روزم دلت خواست بمون. اما برگرد. تو عروس این عمارتی و متارکه تو رسم و رسوم خاندان ما جایی نداره. مدتی باش تا خانم بزرگ به کارهای ازدواج مجدد مهرداد رسیدگی کنه. تو داخل عمارت نباشی و این چیزا رو نبینی به نفعته. یادت نره در هر صورت تو زن اول مهردادی. به صلاحت مدتی نباشی تا عروس جدید داخل عمارت مستقر بشه. چون من حوصله گیس و گیس کشی بین 2 تا هوو رو ندارم. با پدرت هم حرف میزنم. مدتی بعد خودم میفرستم دنبالت که برگردی. البته به وقتش. حرفاش مثل پتکی بود که بر سرم فرود میومد. اون با این حرفا و کاراش رسما داشت تحقیرم میکرد. از خودش و از خانواده‌ش و از اصل و نسبش که حتی خودم هم متعلق بهشون بودم بیزار بودم. من مهرداد دوست نداشتم اما دلم نمیخواست سرم هوو بیاره. اونم به خاطر چی؟ به دلیل اینکه من آبستن نمیشدم. هنوز 1 سال نشده بود که ازدواج کرده بودم. نمیدونستم این طایفه چی از جون من میخوان. تو ذهنم کلی خط و نشون برای خان کشیدم و با خودم میگفتم اصلا فدای سرم و دیگه بر نمیگردم. اگه برم و بر نگردم دیگه کاری از دستشون بر نمیاد. اما ادامه حرفای فرهاد خان مثل آواری روی سرم خراب شد. نزدیکم اومد و با انگشت اشاره با حالت تهدید بهم گفت: دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.